اگه برای شما هم سوال ایجاد میشه که آیا با داشتن یک سری علامت ها آیا ما حتما تنبلی تخمدان داریم، باید بگم اصلا اینطوری نیست. اگه این علامت هایی که من دارم بهتون میگم رو داشتید، پس باید دنبال درمانش برید، چون قطعا شما تنبلی تخمدان دارید. اولین موضوع این که شما اضافه وزن یا کاهش وزن دارید به طور ناگهانی و یا ممکنه افزایش وزنی داشته باشید که BMI شما خیلی وحشتناکه و مثلا خیلی چاق باشید یا خیلی لاغر باشید. پس به این توجه کنید، اگر هر کسی چاقه فقط به منزله این نیستش که اونایی که تنبلی تخمدان دارن فقط چاق میشن، نه، به منزله این هستش ممکنه اصلا اون ذاتاً چاق باشه و اصلا هیچ ربطی به تنبلی تخمدان نداشته باشه. نکته مهم بعدی این که ممکنه شما بسیار لاغر باشید و این هم نشونه خوبی نیستش. مهمتر این که شما چاقی موضعی دارید، یعنی در نواحی کمربند شکمی چربی هایی رو برای شما ایجاد کرده که مقاوم شده. یعنی اینجا داره نشون میده که بدن شما مقاومت به انسولینش بالا رفته و دچار تنبلی تخمدان هست. که اگر رویش موی زائد دارید و شما فقط فکر کنید که باید برید لیزر کنید، اصلا اینطوری نیست و با لیزر اصلا درمان قطعی وجود نداره، به شرط اینکه شما درمان تنبلی تخمدان رو داشته باشید. مورد بعدی این که رویش موی زائد در نواحی چونه، نوک سینه، کشاله رون پا و حتی دیده شده پشت گردن هم رویش موی زائد داشتیم و تیرگی پشت گردن و تیرگی ناحیه تناسلی و تیرگی زیر بغل به خاطر اون عرقی که اتفاق میفته و هورمون هاتون وقتی به هم میخوره و مقاومت انسولین میره بالا، این اتفاقا میفته. خیلی وقتا بعضیا در ناحیه تناسلیشون یکم تیرگی دارن به خاطر مصرف قرص‌های ضد بارداری یا هورمونی که برای تعادل هورمون هاشون استفاده کردن که اون هم میتونه عوارضش باشه یا چاقی زیاد باعث ایجاد اون تیرگی ها بشه. اما دقت بکن که ممکنه رویش موی زائد رو در نواحی تناسلی به همراه جوش های چرکی داشته باشه یا حتی در پشت کتف و پشت این نواحی بازو هم میتونه این جوش ها وجود داشته باشه، روی صورت. حتی دیده شده که این جوش ها در نواحی گردن، روی صورت و نواحی سینه رو گرفته متاسفانه و خیلی مقاوم به درمان میشه. و از همه مهمتر این که شما پر اشتهایی دارید که پر اشتهایی عصبی یا اشتهای کاذب بهش گفته میشه یا بی اشتهایی عصبی میتونه برای شما اتفاق بیفته و حتی با اینکه میگین مثلا من یه لیوان آب میخورم چاق میشم، دقت بکنید که این تعادل هورمونی شما به هم خورده، یعنی یه جاهایی کورتیزول داره وارد عمل میشه و شما رو یا بازدارندگی براتون ایجاد میکنه یا داره شما رو چیکار میکنه، وادار میکنه به یک سری کارهایی که اصلا نباید بکنید، مثل همین خوردن غذاها و ولع شیرینی که دارید. دقت بکنید که اگر شما چربی نواحی کمربند شکمی رو دارید و خیلی وقتا ممکنه این وقتی که لاغر میشید اصلا این حجم چربی کم نشه. و اگر شما دقت کنید، اگر شما کاهش وزن رو دارید ولی نواحی دور شکمتون، کمربند شکمیتون چربیاش سر جاشه، بدونید که تنبلی تخمدان دارید، بدونید که مقاومت به انسولینتون بالاست و باید یه سری کارها و درمانهایی رو انجام بدید که اینطوری لاغر نشید که همه جا لاغر میشه، فقط دور شکم سر جاش میمونه و هیچ تغییراتی نمیکنه. شما باید اصولی درمان بشید. شما باید اگر هم نیاز باشه که داروی شیمیایی مصرف کنید، باید حتما اصلاح سبک زندگی رو داشته باشید که توی دوره اصلاح سبک زندگی قشنگ و کامل بهتون میگم باید چیکار بکنید. یه سری تدابیر و یک سری مواد غذایی هستش، یک رژیم تخصصی هستش که باید شما رعایت بکنید تا اون رو یعنی به صورت اصولی رعایت بکنید تا اون موضوع تنبلی تخمدان شما به طور قطعی درمان بشه و همین روند ادامه داشته باشه و دیگه تکرار نشه. یادتون نره که از این غافل نشید که پریود شما وقتی نامنظم میشه، مثلا یک ماه 21 روزه و ماه بعدی 28 روزه و ماه بعدی 40 روزه و خیلی وقتا ممکنه فرد بگه من 6 ماهه که پریود نشدم. این یک زنگ خطری میتونه باشه برای شما که نشون دهنده این موضوع باشه. به یاد داشته باش عوارض تنبلی تخمدان میتونه خیلی زیاد باشه که توی پست بعدی در موردش صحبت خواهم کرد. مهمترین چیز اینه که اگر پریود شما کمتر از 3 روز باشه و بیشتر از 7 روز ادامه دار باشه، حتی دیده شده که تا 40-45 روز فرد پریود بوده و حتی لکه بینی داشته، این میتونه نشونه خیلی وحشتناکی باشه و میتونه در دراز مدت باعث ایجاد کنسر رحم و برست یا همون سینه بشه. کنسر یعنی سرطان. به یاد داشته باشید که این عدم تعادل هورمونی میتونه شما رو خیلی در آینده اذیت بکنه و از همه مهمتر این که باعث ایجاد ناباروری و اختلالات عملکرد جنسی بشه. لطفاً جدی بگیرید چون میتونه باعث
باعث ایجاد اختلال عملکرد جنسی حتی بشه و بدتر از اون میتونه باعث ایجاد کنسر آنومتر بشه در دراز مدت و مهمترین چیز اینه که باعث ایجاد ناباروری میشه. بله باید دقت بکنید که تنبلی تخمدان میتونه خیلی برای شما دردسرای زیادی رو به وجود بیاره. اگه این علائمو داری دقت بکن و لطفا مراجعه بکن تا درمان رو با هم دیگه شروع کنیم.